بهت قول میدم این دستور آش دوغ خوشمزه ترین آش دوغیه که تا حالا تو عمرت خوردی. برای اینکه کانالمون رو گم نکنی و از آموزش‌های جدیدمون خبردار بشی، دکمه سابسکرایب و زنگوله کنارش رو حتما بزن. یه پیاز درشت رو خلالی کنید و با کمی روغن تفت بدید تا طلایی بشه. 4 حب سیر رنده شده بریزید و یک کم دیگه تفت بدید. یه پیمانه برنج که 3 ساعت با آب سرد و بدون نمک خیس خورده رو اضافه کنید. دو و نیم تا 3 لیتر دوغ ترجیحاً ترش رو کم کم به قابلمه اضافه کنید. 1 عدد تخم مرغ، 2 قاشق آرد و نصف لیوان آب رو مخلوط کنید و داخل آش بریزید و چند دقیقه مرتب هم بزنید. این کار علاوه بر اینکه از بریده شدن دوغ جلوگیری میکنه، باعث غلظت بیشتر هم میشه. صبر کنید تا برنج نیم پز بشه. اگه از این آموزش بعداً میخوای استفاده کنی، حتما دکمه سابسکرایب رو بزن تا بتونی به راحتی دوباره پیداش کنی. سپس 500 گرم سبزی آش شامل 250 گرم گشنیز و مابقی جعفری، تره، اسفناج، طرخون و برگ سیر تازه رو اضافه کنید. برگ سیر رو فراموش نکنید چون واقعا خوش عطر میشه. زمان بدید تا سبزی ها هم پخته بشن. در نهایت یه پیمان نخود پخته شده و به اندازه دلخواه نمک اضافه کنید و اجازه بدید تا آش جا بیفته. دوستان، ما سعی کردیم تا جایی که میتونیم ویدیوها رو براتون به صورت خلاصه و در عین حال جامع و مفید آماده کنیم تا بتونید به جای گذاشتن نیم ساعت وقت با ارزشتون برای یه ویدیوی طولانی 10 تا غذا و شیرینی و دسر و کلی چیزای جدید رو یاد بگیرید. عطر و طعم این آش واقعاً هوش از سر آدم میبره. برامون بنویسید شما از چه شهری هستید و آش دوغ رو چجوری درست میکنید. نوش جان. لطفاً برای حمایت از ما لایک و سابسکرایب رو فراموش نکنید.